رحم مصنوعی یه تکنولوژی خیلی خفن به اسم رحم مصنوعی یا همون رحم خارجی اختراع شده که تو علم تولید مثل و مراقبت از نوزادا تحول بزرگی به وجود میاره. الان مهمترین پیشرفتاش روی اینه که بتونه محیطی رو درست کنه تا بچه‌های نارس که زودتر از موعد به دنیا میان بتونن بیرون از بدن مادر رشد کنن. این رحم‌های مصنوعی سعی میکنن شرایط یه رحم واقعی رو تا حد ممکن شبیه سازی کنن. معمولاً یه کیسه مخصوص دارن که پر از مایعی شبیه به مایع دور جنین هست و به بچه نارس غذا و اکسیژن میرسونه و همزمان مواد زائدش رو دفع میکنه. هدف اینه که یه محیط کنترل شده و باثبات‌تر برای بچه‌های نارس فراهم کنن تا بهتر رشد کنن و سالم بمونن. حالا ببینیم این رحم‌های مصنوعی چطوری کار میکنن. توی رحم‌های مصنوعی سعی میکنن شرایط فیزیولوژی رحم واقعی رو شبیه سازی کنن. مثلا دمای مناسب، رطوبت کافی و ترکیب مایع درست رو حفظ میکنن و همچنین حمایت و محافظت فیزیکی لازم رو برای جنین فراهم میکنن. دانشمندا دارن روش‌هایی رو هم بررسی میکنن که بتونن رابطه بین مادر و جفت رو شبیه سازی کنن تا مطمئن بشن جنین برای رشد درست ترکیبی متعادل از مواد مغذی و سیگنال‌های هورمونی رو دریافت میکنه. تو آینده رحم‌های مصنوعی میتونن کاربردهای بیشتری فراتر از مراقبت از بچه‌های نارس پیدا کنن. یه زمینه احتمالی درمان‌های ناباروریه. این رحم‌ها میتونن برای کسایی که نمیتونن خودشون بچه رو تو شکمشون نگه دارن یه راه حل جایگزین باشه. این میتونه پیشرفت بزرگی برای زوج‌های با مشکل ناباروری، افراد مجرد یا زوج‌های همجنسگرا باشه که میخوان بچه بیولوژیکی خودشون رو داشته باشن. یه احتمال جالب دیگه استفاده از رحم‌های مصنوعی تو اکتشافات فضاییه. با توجه به اینکه بشر داره به مأموریت‌های فضایی طولانی مدت و حتی زندگی تو سیاره‌های دیگه فکر میکنه، این خیلی مهمه که بتونه تو محیط‌های فضایی هم به طور ایمن بچه به دنیا بیاره. رحم‌های مصنوعی میتونن یه راه حل مناسب برای تولید مثل انسان تو فضا باشن، جایی که نبود جاذبه زمین و عوامل محیطی دیگه بارداری طبیعی رو سخت میکنه. ویرایش ژن. ویرایش ژن یه تکنولوژی باحال تو بایوتکنولوژی که خیلی داره پیشرفت میکنه، مخصوصا با یه روش جدید به اسم کریسپر-کیس 9. ویرایش ژن یعنی اینکه بریم سراغ سلول یا یه موجود زنده و به طور دقیق دستورالعمل‌های ژنتیکیش رو یا همون دی ان ایش رو تغییر بدیم. این کریسپر-کیس 9 مثل یه قیچی خیلی کوچیکه که باهاش میتونیم یه تیکه خاص از دی ان ای رو ببریم، یه تیکه جدید جاش بذاریم یا حتی کلش رو عوض کنیم. خلاصه اینکه دانشمندا میتونن با این روش کل برنامه ژنتیکی رو دستکاری کنن. یکی از باحال‌ترین کاربردهای ویرایش ژن الان تو پزشکیه. دانشمندا دارن از کریسپر استفاده میکنن تا مشکلات ژنتیکی رو تو حیوانات درست کنن. این یعنی یه امیدی هست که تو آینده بتونیم بیماری‌های ژنتیکی مثل تالاسمی، کمخونی داسی شکل و دیستروفی عضلانی رو تو آدما هم درمان کنیم. تو تحقیقات سرطان هم از ویرایش ژن استفاده میشه. مثلا دارن سلول‌های دفاعی بدن رو تغییر میدن که بهتر بتونن سلول‌های سرطانی رو پیدا کنن و نابودشون کنن. اگه به آینده نگاه کنیم، ویرایش ژن میتونه تو پزشکی و کشاورزی کلی تغییر اساسی ایجاد کنه. شاید تو آینده ویرایش ژن به طور معمول برای جنین آدما استفاده بشه تا مشکلات ژنتیکیشون رو درست کنن و از به دنیا آمدن بچه‌های با بیماری‌های ارثی جلوگیری کنن. حتی شاید پدر و مادرها بتونن بعضی ویژگی‌های ظاهری بچه‌شون رو انتخاب کنن. مثلا اینکه قدش بلند بشه، چشمای آبی داشته باشه یا باهوش باشه. البته همچین توانایی‌هایی میتونه تو بعضی زمینه‌های زندگی به این بچه‌ها برتری بده که باعث ایجاد سوالات اخلاقی درباره این انتخابات تو اجتماع میشه. یه چیز دیگه هم هست، پزشکی شخصی که توش درمان بر اساس اطلاعات ژنتیکی هر فرد تنظیم میشه. شاید به زودی تو همه جاهای درمانی به کار بره و این یعنی یه انقلاب تو نحوه درمان بیماری‌ها. تو کشاورزی هم ویرایش ژن میتونه باعث بشه محصولاتی داشته باشیم که هم مغذی‌ترن، هم بیشتر محصول میدن و هم در برابر آفت‌ها و شرایط سخت محیطی مقاوم‌ترن. این میتونه تو حل مشکلات امنیتی غذایی که به خاطر زیاد شدن جمعیت دنیا و عوض شدن آب و هوا پیش اومده خیلی مهم باشه.